درگیری که سکوت کنم و مظلوم تر شن، اجازه بدم همه از روم رد شن، یا بشم یه نامرد که با طبیعت خودشو وفق داد با مرگ آدمیت. نگو مسئله رو واکنش باش، خب مسلم هر کنشی واکنش داشت. رود بودم صد شدم، روز بودم شب شدم، خوب بودم رد شدم و بد شدم. نسل به نسل، خون به خون، این بین ما میچرخه، اینو خوب بدون. ما مثل دومینو به هم ضربه میزنیم، تو به من به اون به اون. مگه خودم خیر دیدم؟ جواب خودم رو خیر میدم. اون که داشت میدید که دارم از بین میرم، پیک میزد بعد مزه میل میکرد. هی ایزد خودت شاهدمی، حس میکنم دارم میرم توی یک چاه عمیق. قبول کن دفاع تو این مورد وارده، منم بد نبودم ولی خودت یادت اون روزی رو که وایساده بودم تو صف کپون. دیدم یارو پشت بنز خف کپون نشسته بود، یه قول بیریخ که از سر تا پاش فقط داشت پول میدید. تو اون لحظه حس کردم که روز مردنمه، دیدم اون که کنارشه دوست دخترمه. منو دید ولی من غریبه بودم، با همون مانتو که من خریده بودم. این همه تو عشق دادی اونم پاداشت، رفت با همونی که آویزون از باباشه. یه اعتصاب نهار، یه اعتراض مامان، یعنی بنز دم دره، یه پاپیونم بالاش. لفظ میاد که روش حساب کنم، میگه میخوام به اموال پدر اضاف کنم. خیلی خود ساخته است، همون بنزم از باباش خرید از دم قسط ماهی 1000 تومان. من قرض کردم تو برات خرج کردم، من کف خیابون رو برات فرش کردم، من واسه یه داشتن تو نصب کردم، من تو رو یه فرشته فرض کردم. حل شدم لای لحظام، همه چی و دو دست سپردم دسته با راضیم از همه کرده هم، گناهام نه پشیمونم کرد نه سر بدا. وقتی دنیا پیش میره رو احتمالات، چرا باید درس بگیرم از اشتباهام؟ بیا تو همه عین ما باش، دنیا رو وللش بده دل به بالا. و خیلی چیزام شده سهم دیگرون، خیلی کارا رو کردم که منطقی نبود. نمیخوام سخت بگیرم اصلا لقه هر کی میگه